دوستان سلام، امیدوارم خوب باشین. خب بریم موضوع بعدیمون رو در مورد این صحبت بکنیم که سئو بهتره یا تبلیغات، یا اینکه جفتشون رو باید انجام بدیم، کدومشون برای کسب و کارمون مفیدتره. من تصمیمی که گرفتم در مورد که این موضوع رو صحبت بکنم این بود که ما تقریبا این اواخر مخصوصا تو سال جدید با توجه به اینکه شرایط اقتصادی که داره روز به روز برای عموم بیزینس ها و عموم کسب و کارها بدتر میشه، جلسات متعددی داشتم در مورد اینکه آقا ما اصلا وبسایتمون رو سئو بکنیم یا نه. اگر من قراره ان تومن هزینه بکنم که توی سئو نتیجه بگیرم، چرا اون ان تومن رو هزینه نکنم تبلیغات کنم؟ خب صحبت های تو اون جلسه ها اتفاق میفته و ما یه سری راهکارهایی رو چه توسط خود مدیر مجموعه، چه توسط من، چه توسط کسی دیگه ای که به عنوان مشاور اون مجموعه ممکنه توی جلسه حضور داشته باشه رد و بدل میشه. من تصمیم گرفتم که راجع به این موضوع صحبت کنم، چون احساس میکنم خیلی داره زیاد میشه و این سواله خیلی داره توسط کسب و کارها مطرح میشه. برای اینکه به این سوال پاسخ بدیم بچه، من تو ویدیوهای قبلی هم فکر میکنم توی دو سه تا ویدیوهای قبلم گفتم راجع به دوره هوش طراحی رو حتما لطفا برین ببینید. راجع به این موضوعاتی که من اینجا صحبت کردم، مثل هدف از طراحی، جامع هدف، هدف از راهنمای کاربر، آموزش، اینها بحث اصلیمون بود دیگه توی دوره هوش طراحی. خواهشاً برین این ویدیو رو ببینید. 4 ساعت نهایتا از شما زمان میبره. این 4 ساعت ویدیو دید خیلی خوبی رو بهتون میده که خیلی راحت میتونید به این سوال پاسخ بدین که آیا من برای یک کسب و کاری که در اختیارم قرار گرفته باید به کارفرمای اون پروژه بگم تو بیا سئو انجام بده یا نه، تو بیا تبلیغات بکن یا نه، آیا جفتشو نیاز داری یا نه یکیشو نیاز داری. خیلی بهتون دید میده. این نکته اول. یه چند تا مؤلفه رو با هم در نظر بگیریم که این مؤلفه ها کمک میکنن به این که ما تصمیم بهتری بگیریم برای زمانی که تبلیغات برامون ارزنده تره یا سئو. اول اینکه خب سئو یه فرایند طولانی مدته، یک فرایند آینده دارم است. زمانی که ما میایم راجع به سئو صحبت میکنیم در واقع داریم در مورد این موضوع صحبت میکنیم که من قراره در آینده یک جایگاهی رو داشته باشم توی موتور جستجوگر گوگل که روز به روز هم مخاطب‌ها استفاده بیشتری دارن ازش میکنن و همیشه قرار من رو توی محیط گوگل نمایش بده. چند تا نکته رو میدونیم هممون دیگه. ما در واقع این صحبت ها رو داریم با کارفرما میکنیم. ما قرار نیست این صحبت کامیونیتی خودمون داشته باشیم. هممون ممکنه این اطلاعات رو بدونیم کم و زیاد، اما قراره راجع به این موارد با کارفرما صحبت بکنیم. راجع به چی؟ راجع به اینکه آقا ما وقتی راجع به سئو صحبت میکنیم، سئو قراره که توی طولانی مدت برای ما نتیجه مثبت داشته باشه. قراره که برند من و خدمت من و محصولات من رو توی طولانی مدت توی محیط گوگل نگه داره. حالا صفحه اول باشم، لینک اول باشم، لینک چهارم باشم، یا هر جایی، قراره برای بلند مدت برند من رو برای کسایی که دنبال اون محصول و خدمت من هستن و داخل اون و برای اون خدمت داخل محیط گوگل جستجو میکنن نشون بده. خب و این رو میدونیم و باید برای کارفرما جا بندازیم که فرایند سئو یک باره نیست. فرایند سئو یک پروسه روتین و ادامه داره. به هیچ عنوان هم نباید طبق روند و اون استراتژی که پیاده میکنیم که توی سئومون داشته باشیم کار رو متوقف کنیم یا بخوایم کمش بکنیم یا بخوایم یک روندی رو جلو ببریم که تا الان نبوده. خب این رو حتما باید برای کارفرمامون جا بندازیم، چون خیلی هم متاسفانه فکر میکنن که سئو یک فرایند کوتاه مدته و قراره بعد از یه ماه، 2 ماه، 3 ماه، 6 ماه دیگه به حال خودش رها بشه. وبسایت دیگه جایگاه خودش رو داره. این از این نکته. نکته بعدی که باید در موردش صحبت بکنیم تو بحثی که ما تبلیغات رو داریم اینجا اضافه میکنیم اینه که تبلیغات دو حالت داره. روی صحبت من با اون نوع تبلیغاتی نیستش که
ما همیشه تو سئو میگیم. ما تو سئو میگیم آقا شما شروع کارت رو با سئو ببر جلو و در کنارش تبلیغات رو بهش اضافه بکن و یک جایی اینا با هم سر به سر میشن. مثلا کاری که من میکنم چیه؟ معمولا میام میگم آقا شما وقتی وبسایت تازه راه اندازی میشه، ابتدای کار نیاز به این داری که اون اصول اولیه‌ای که برای سئو میچینی، اون پلن اولیه‌ای که پیاده سازی میشه، آماده سازی صفحاتت، تولید محتوای اولیت اتفاق بیفته، وبسایت دیگه جون اولیه بگیره، یک جایگاهی بگیره، حتی جایگاه صفحه 6 و 7 گوگل، یعنی رتبه 60 و 70 و اینا. خب وقتی این رو به دست آوردی، حالا نیاز به این داری که وبسایت رو یه مقدار تقویت بکنی. این تقویت چجوری اتفاق میفته؟ معمولا ما میایم شاخه تبلیغات رو اضافه میکنیم به اون کسب و کار. مثلا رپورتاج آگهی میریم، تبلیغات کلیکی میریم. چرا؟ چون من اومدم یک سری مقاله استفاده کردم یا یک سری معرفی خدمات داشتم، ویدیو داشتم تو سایتم، پادکست داشتم تو سایتم و حالا نیاز دارم فیدبک مردم رو بگیرم. وقتی من میرم جایگاه 60 و 70 گوگل، جایگاه 50 گوگل، 40، این حدودا قرار میگیرم، خیلی ورودی تو وبسایتم ندارم که بتونم فیدبکی ازشون بگیرم و این فیدبک رو منتقل بکنم به موتور گوگل که آقا من سایت خوبیم یا نه، مخاطب منو دوست داره یا نه. پس اینجاست که من نیاز دارم علاوه بر چنل هایی که خودم دارم، مثل اینستاگرام، مثل مثلا آپارات، مثل لینکدین یا موضوع دیگه تو کسب و کارم، یا اصلا سایت هایی هستن که الان میان متصل میشن به اسنپ، به دیجیکالا یا غیره. بجز اینها من نیاز دارم که بیام هزینه بکنم، رپورتاج آگهی برم، افزایش دامیناترتی و پیجاترتی به دست بیارم برای اینکه قدرت وبسایت هم ببرم بالا. تبلیغات کلیکی بخوام انجام بدم، ورودی از جاهای مختلف جذب بکنم، رفتار اون ورودی رو بتونم بعدا تو آنالیتیکس هم بررسی بکنم که این ورودی که من جذب کردم داخل وبسایتم بر اساس تبلیغات چه خروجی برای من داشته. آیا خوششون اومده از وبسایت من یا نه؟ اصلا فیدبکی که برای گوگل ارسال شده چی بوده؟ ویدئو دیده میشده، پادکست گوش داده میشده یا نه، اصلا محتوای خونده میشده یا نه، اصلا لینک هایی که من داخل صفحه دادم منتقل میشه به صفحات دیگه، کاربر رو هدایت میکنه به صفحه‌ای که میخواد یا نه. این مسیر رو من باید به وجود بیارم. خب این تبلیغاته که هزینه ای رو میاد کنار فرایند سئو من قرار میده، یه مدت با هم پیش میرن، این تبلیغات کمک میکنه سئو من ارتقا پیدا کنه و در نهایت تو حالت خیلی قشنگ اینه که سئو من بعد از یک مدتی، بعد از ممکنه 1 سال، بعد از ممکنه 2 سال، در کنار این تبلیغات یک جایگاه کاملا خوبی رو توی صفحه اول به دست آورده تو کیوردهای مختلف. چه کمکی اینجا من میکنه؟ کمکی اینه که من دیگه میتونم هزینه تبلیغاتم رو کم کنم، یا میتونم حذفش کنم، یا میتونم بهینه تر ازش استفاده کنم. دیگه نیاز ندارم که اینجا تبلیغاتی بکنم که منو تایید کنه، قرار تبلیغاتی بکنم که به برندم کمک کنم. اوکی، این کلیت فرایند سئو و تبلیغاته. اما ما الان داریم با یک معضلی روبرو میشیم که من واقعا اسمشو میذارم معضل، چون به شدت به بحث اقتصادی کسب و کارهامون الان ارتباط داره. اینکه طرف میگه آقا من چرا باید 1 سال 2 سال هزینه سئو کنم؟ من الان بیزینسم نیاز به حیات داره و من میخوام ان تومن هزینه کنم، چرا این ان تومن رو نرم فقط تبلیغات کنم؟ و تو اینجا میمونی که یه جایی داره راست میگه. چرا من باید ان تومن هزینه ای که قراره بلند مدت انجام بدم، یه بودجه ای الان دارم و یه حیاتی دارم، الان یه حیاتی نیاز دارم، اگر من به این حیات الان نرسم اصلا بیزینس من دووم نمیاره 2 سال دیگه بخوام از سئوش استفاده کنم. خب و وقتی صحبت میکنی، وقتی موضوعات رو از کارفرما میشنوی، اصلا نباید یه جاهایی وارد فرآیند سئو بشی. من معمولا پروژه الان تو اخیرا داره من به وجود میاد که اصلا به طرف میگم آقا شما فراموش کن که وارد سئو بشی، شما الان فقط نیاز به این داری که تقویت بکنی بیزینس تو. چیکار کنی؟ اگر قراره بیای ماهی 40 میلیون تومان هزینه سئو کنی، ماهی 30 میلیون تومان هزینه سئو بکن، نکن این کارو. بذار کنار، این 30 تومن رو فقط بیا تزریق کن تو تبلیغات. برو تو سایت های خوب تبلیغات بگیر، برو بیلبورد بگیر، بیلبورد های اینترنتی منظورم، نه بیلبورد فیزیکی، با 30 40 تومن که نمیشه. و
ارتباطاتت رو بالا ببر. اگر داری تو سوشال کار میکنی، این هزینه 20 تومن 30 تومن رو یک ماه بذار کمپین سوشال برو. خب چرا ببین خوب نیست ما اصلا تاییدش نمی کنیم تبلیغات یک سوه و یک طرفه رو. چرا؟ چون تبلیغات موقتیه. ما تو بهترین حالت تبلیغاتی هم اگر پیش بریم، اگر تبلیغات رو ادامه ندیم و دیده نشیم، یک جایی فراموش میشیم. این تبلیغات قراره یک بودجه ای رو برای ما استفاده کنه و ما رو فقط زنده نگه داره که من به یک نقطه سر به سری برسم، حالا اونجا فرآیند سئو و مارکتینگ رو بخوام تو بیزینسم اضافه کنم. پس زمانی که ما بگیم سئو یا تبلیغات، بدونیم این دو بخشه. بخش اول صحبت ما اصلا ارتباطی به این که سئو بکنم یا نکنم نداره، ما سئو رو انجام میدیم، تبلیغات اینجا اضافه میکنیم. اما در کنارش حتما باید این نکته رو در نظر بگیریم که یه جایی ما اصلا میبینیم که احتیاجی نیست سئو رو اضافه بکنیم به مجموعه کارفرما و فقط کافیه که کارفرما هزینه رو تبلیغات بکنه. پس این نکته رو حتما در نظر داشته باشین. به شدت تو جلساتتون کمک میکنه که ازش استفاده بکنید و دید خوبی رو به کارفرما بدید. ما همیشه هم قرار نیست، این رو من همیشه گفتم، چندین بار راجع به صحبت کردم، که واقعا همیشه قرار نیست ما یه کاری بکنیم که مشتری با ما کار بکنه. یعنی به هر دلیلی شده بگیم آقا بیا با ما همکاری کن، ما میتونیم فلان کار رو برات بکنیم. نه، یه جاهایی تو مجبوری توی جلسه طرف رو مثلا متقاعد بکنی که آقا با من کار نکنی کارت راحت تر راه میفته، برو فلان کار رو انجام بده، نه یا تو فرآیند سو این کار رو بکنیم، این فرهنگ رو جا بندازیم. نهایتا شما هزینه مشاورت رو دریافت بکن از اون مجموعه و این رو در نظر بگیری که حتما اگر یک رو تو این راهکار رو به مشتریت بدی و مشتری از این راهکار نتیجه بگیره، یک روزی تصمیم بگیره که فرایندی که با تو میخواستن اون روز پیش بره توی یک روز دیگه پیش بره، قطعا اولین نفر و تنها ترین نفر شما خواهی بود که باهات ارتباط خواهد گرفت. آقا ببینیم چه طرحی، ببینیم من سعی میکنم که جداگانه تو آپارات یوتیوب هم بارگذاریش بکنم.